Compound noun. Hello everybody, welcome to this grammar lesson from Afghanistan English campus. Today I'm going to explain what is compound noun. امروز قرار است براتان یک مبحث مهمه از بخش اسمها را تشریح کنم که اسمهای ترکیبی چی هستند. At first, I am going to explain the three main important words that I have written in here before. قبلا اینجا نکات مهم و کلیدی ذکر شده و یک به یک به طور مفصل تشریح میشن. At first, what is compound noun? در قدم نخست اسمهای ترکیبی چی هستند؟ A compound noun contains two or more words that join together or to make a single noun. اسمهای ترکیبی از جمله اسمهایی هستند که در بر میگیره دو و یا بیشتر از اسمها را که با همدیگر یک جای میشن و یک اسم واحد یا مفرد را میسازن. یعنی دو اسم یک جای میشه و من حیث یک اسم عمل میکنن. Such as ماننده classroom, keyboard, online, toothpaste. با طور مثال classroom در اینجا compound noun ما از دو اسم تشکیل شده. class یک اسم، room دیگه اسم. من حیث یک اسم وظیفه‌اش اجرا میکنه classroom صنف درسی. keyboard از دو اسم تشکیل شده. key one word, board another single word. key یک اسم و board یک اسم مفرد دیگه. That function as a one word keyboard که من حیث یک اسم عمل میکنه keyboard. Online بعض اوقات اسم های ترکیبی ما میتونه preposition با اسم باشه، یعنی حرف اضافه با یک اسم یک جا شوه و یک compound noun تشکیل بده. Online on یک preposition است و line یک noun است. Online یک اسم تشکیل داده. Toothpaste کریم دندان. tooth یک اسم، paste دیگه اسم. با تنهاییشان یک معنی دارن. وقتی که یک جا میشن در compound noun استفاده میشن یک معنی مشخصه میدن. toothpaste کریم دندان من حیث یک اسم. second one در قدم دوم how we can form a compound noun. چطور میتونیم تشکیل بدیم یک اسم ترکیبی را یا اسم مرکبه. Compound nouns are formed by using two or more than two nouns. اسمهای ترکیبی یک جا میشه دو و یا بیشتر از دو اسم. Like toothbrush برس دندان. Timetable تقسیم اوقات. Classmate همصنفی دو اسم یا بیشتر از دو اسم با هم یک جا میشن و اسمهای ترکیبی را تشکیل میشن. Third one در قدم سوم we have types of compound noun. در قدم سوم ما انواعی از اسمهای ترکیبی را داریم. Here we have three types of compound noun. در اینجا سه نوع از اسمهای ترکیبی را داریم. Open compound noun اسمهای ترکیبی باز. Number two closed compound noun اسمهای ترکیبی بسته یا وابسته. Third one و سوم hyphenated compound noun. compound noun هایی که با hyphen چی میشن از هم دیگر؟ جدا میشن. So let's look to the types of compound noun. بیاین که انواعی از اسم های ترکیبی رو ببینیم. First, open compound noun. What is open compound noun? اسم های ترکیبی باز چی هستند؟ The function is a one single word but written as two or more separated nouns with a space. آنها اسمهای واحد یا اسمهای جداگانه هستند که دو یا بیشتر اسم با هم یک جای میشن ولی در بینشان یک اسپیس یا یک فاصله وجود می داشته باشه. یعنی open noun ها را چطور شناسایی کنیم؟ بین دو اسم واحد یک چی وجود می داشته باشه؟ اسپیس یا فاصله. Such as ماننده school bus. school یک اسم، بس دیگه اسم. در بینشون چی وجود داره؟ یک سپیس یا فاصله وجود داره. ice cream یک اسم است. بین هر دو اسم یک سپیس یا فاصله. high
high school یعنی مکتب دوره عالی ابتدایی متوسط یعنی دوره عالی پس بین high و school یک چی وجود داره؟ space. Number 2 closed compound noun. نوع دومش اسم های ترکیبی با هم یک جا یا وابسته. Simply join two words together to form a single word without any space or hyphen. اینا اسم های هستند که دو یا بیشتر از دو اسم با هم یک جای میشن و یک اسم ترکیبی را ایجاد میکنن و اینا بدون کدام space یعنی فاصله و یا بدون کدام hyphen میباشن یعنی اینا با هم وابسته بدون کدام فاصله نوشته میشن. Such as playground مانند playground میدان بازی. ببینین play یک اسم ground دیگه اسم در اینجا کدام فاصله بینشون وجود نداره. basketball basket a noun ball another noun دو اسم بدون کدام فاصله. football foot یک اسم ball دیگه اسم بدون کدام space. پس اینا نمونه های از اسم های ترکیبی وابسته یا یک جا هستند. The last one hyphenated compound noun و اخیرش هم اسم های ترکیبی که با hyphen یا یک خط با هم دیگر چی میشن؟ جدا میشن. Connect two or more words with one or more hyphens between them. اینا کلمات دو یا بیشتر از کلمات با هم دیگر وصل میسازن توسط hyphen یا خطی که در میانشان وجود دارن. Like ماننده six pack six one word pack another word. These are connected by a hyphen. دو اسم است که توسط یک hyphen چی شدن؟ وصل شدن. part time توسط hyphen connect شده. mother and law یعنی سه کلمه آمد که دو دانش اسم و یکیش preposition توسط hyphen connect شدن. The last one north east یعنی دو اسمی که با یک hyphen با هم دیگر connect یا join شدن. Thanks for watching this video. I hope you have learned something about this grammar. Wish you best of luck. See you inshallah next time.